دلیل بیاد که یک توریست بیاد ایران. 3 تا دلیل که بیاد ایران. خب یکی که مسلماً همون 4 فصل بودن یکی از ویژگی‌های ایرانه. از سخت زور. سوغاتی‌ها و غذاهای خیلی خوشمزه ایرانی که خیلی معروفه تو کشورهای دیگه. من احساس می‌کنم فرهنگ‌های متنوعی کنار هم هستن و این تنوع فرهنگی میتونه جذاب باشه. جای تاریخی زیاد داره دیگه. بعد آب و هواش خیلی خوبه. یعنی شما در عین حال میتونی هم زمستون رو ببینی، هم میتونی بهار رو ببینی، میتونی پاییز رو ببینی. این یه دونه. سومی واسه خارجی‌ها میان تو ایران پولشون نسبت به اینجا راحت‌تر میتونن خرج کنن تا کشور خودشون. اینا راحت‌تر پولشون ارزششون بیشتر از ماست دیگه. این هم یه دلیل. قشنگترش اینه که ایرانی‌ها ذاتاً دوست دارن مهمونو. یکی اینکه واقعا این داستانی که ما 4 فصل داریم هست، یعنی خیلی جاها اینجوری نیستن که همزمان مثلا به فاصله 4 ساعت کویر داشته باشی، جنگل داشته باشی و یخ و برف هم داشته باشی و اینکه واقعا فرهنگ ایران خیلی غنی‌تر از خیلی از کشوراست و اگه کسی علاقه به تاریخ داشته باشه چیزای قشنگ اینجا میتونه ببینه. تاریخمون، طبیعتمون و مردممون. غذای خوشمزه داریم. نمیدونم اینکه فرهنگای متفاوتی داریم همه خودش باعث میشه که فکر می‌کنم برای بقیه جذاب باشه دیگه. یکی به نظرم مردمشه. خیلی واقعا مهمان نوازیم دیگه. حالا هر چقدر مشکلات داشته باشیم ولی مهمان نوازیم. کشور 4 فصلیم دیگه. همین الان بری اردبیل سرده، بری جنوب خیلی گرمه، تهران معتدله. گزینه سومم مکان‌های تاریخی خوبی داریم دیگه. تاریخ و فرهنگمون خیلی زیاده. یکی به خاطر خوراکی‌های ایرانی، غذاهای ایرانی. ببین از نسل‌های خیلی قبل، سالیان خیلی دور ایران یه کشور خیلی تاریخی بوده و شما اگه بیاین به این دلیل که ایرانو بگردی از نظر تاریخی لایه‌های فرهنگی متفاوتی میتونی ببینی. یعنی قشنگ گذشت نسل و تاریخ و قشنگ میتونی تمام ایران حس کنی. دقیقاً همین هم نظرم با طبیعت و آثار تاریخی و فرهنگ قدیمی که میگم داشتیم شاید یه چیزایی هنوز از توش مونده واسه بقیه شاید جالب باشه. یکی طبیعت بکر ایرانه، حالا میتونه همه چی رو تجربه کنه، چنگلا رو ببینه، کویر، همه اینا. یکی تاریخ غنی که ایران داره، آثار تاریخی و بناهای خوبی که داره و دلیل حالا مردم مهمون نوازی هم داریم. یعنی حالا این استقبالی که مردم میکنن از خارجی‌ها به نظرم خیلی خوبه، میتونه تجربه خوبی براشون بسازه. جاهای تاریخی و حالا بالاخره باستانی که هست من خودم خب خیلی دوست دارم. جای سنتیش هست، جای قدیمی هست. چون به نظر من خارج کلا لوکس و شیشه اصلا آرام، به نظر من آرامش ندارم. آرامش موقتیه ولی کلا آرامش ذهنی نمیده. یا خاک و مثلا یزد و اصفهان و جای سنتی رو میبینم. من خودم جای سنتی رو خیلی دوست دارم. هر چقدر لوکس باشه از بچگی الانم که الانه جای سنتی رو میبینم، چوب و خاک رو میبینم آرامش میده. به خاطر اون میام اونجا. غذاهامون شاید مثلا خیلی از خارجی که میان غذاها مخصوصا قرمه سبزی مثلا یه غذایی که خیلی روشون تاثیر میذاره. یکی دیگه مثلا یک کشوریم که تاریخی داریم که از میگه ظهور تمدن بشریت، تاریخ ما به اونجا میرسه مثلا. یکی دیگه مردممون واقعا، حالا درست تکراریه ولی بازم مردممون واقعا مهمون نوازه. منم ببینید خب میگم ما قدمت خیلی قدیمی داریم. خب این یکی از دلایلش جاهای دیدنی برای توریستا زیاده. و توریستای کشور خارجی مثل ایرانی‌ها نیستن. ما ایرانی‌ها اگه بخوایم بریم کشورهای خارجی بیشتر مرکز خریداشون مد نظرمون هست ولی اونا از این بابت اشباع شده هستن. اگر میان واقعا میخوان جاهای قدیمی و دیدنی رو ببینن، با فرهنگ ایران آشنا بشن، بعد از لحاظ دلار هم که خب براشون خیلی میصرفه، واقعا براشون یعنی مجانی میفته. خب اینم یه انگیزه است دیگه. روحیه بازرگانی داشتن، تجارت داشتن، حالا از بین رفته شاید. یه دلیل دیگه‌اش اینه که تنوعش فکر میکنم میتونه کمک بکنه به اینکه حداقل
دیگران بتونن جذب بشن، تنوع آب و هوایی و تنوع مردمش. سومیش در واقع تاریخ طولانیشه که باز میتونن به همین استناد بکنن. اینکه فرهنگ‌های متفاوت رو ببینی، تجربه کنی، چیز قشنگیه. خب ایران هم یه فرهنگ به خصوصی، یه چیز منحصر به فرده توی دنیا. یه ایران رو ببینه، 3 تا دلیل. یکیش میتونه پیشینه تاریخی ما باشه، آثاری که برامون مونده، مهمون نوازی مردممون، جمع متفاوت یه حرف دیگه ای باشه، یه مقدار متفاوت از فرهنگ غربی خودشون. بزرگترین دلیلش فرهنگمونه، فرهنگ قدیمی که داریم. واقعا اونجا نیست همچین چیزی. حالا من تو آمریکا هستم، 250 سال قانون اساسیشون رو نوشتن، عوض شده، ولی مملکت ما بالای 2500 سال قدمت داره. همه جاش خوبه، همه جاش دیدنیه. آدما ایرانیای اینجا با وجودی که همه مشکلات رو دارن، ولی بازم به هم نوعشون کمک میکنن و این خودش ارزشمندترین چیزه. من خودم چون کار کافه میکنم میتونم بگم مثلا وجود مثلا یه سری کافه هایی که خیلی سنتی طور باشه، مثل موزه باشه، ولی کافه باشه، میتونه جذب کنه که در این حال که دارن با فرهنگ آشنا میشن، غذاشون هم اونجا میخورن. خب یکی میتونه به دلیل مهمون نوازی و اینجور چیزا باشه، به دلیل جاهای تاریخی و اماکن دیدنی. من به نظرم جاهای دیدنی خیلی قشنگی داره، یعنی طبیعت خیلی خوشگل داره. من خودم عاشق طبیعت و کوه و اینام، به نظرم ارزش دیدنشو داره. حالا چه شمال چه جنوب چه حتی لرستان، کردستان، خیلی شرق غرب، خیلی جاهای قشنگی داره دیدنی. بعد غذاش واقعا مثل دوستم که گفت، به شخص مناظر طبیعی و حالا گردشگری ایران رو من خودم وقتی میبینم ترغیب میشم که بیام و خیلی بهتره نسبت به بقیه کشورها. مناطق دیدنی زیادی داریم، گردشگریمون خوبه ولی زیاد حالا روش مانور نمیدیم. میتونه خیلی بهتر بشه تو این قضیه. همون تاریخ و تمدن و مثلا مکانه تاریخ ما تو ایران زیاد داریم. آدما کنار خیابون یه سری دستفروشایی هستن که مثلا آب زرشک و از این چیزا میفروشن. به نظرم اینا ارزش خوردنشو داره، کیفش به نظرم باحاله. غذای خوب، شاید میشه گفت طبیعت بکر. بعضی از جاها رو واقعا ما خود ایرانی‌ها هنوز ندیدیم، واقعا وقت نکردیم بریم ببینیم. بعد عرضم به خدمتتون که آدمای خوب، آره مهمون نوازیم، غریب پرستیم بیش. واقعا. خب ما تاریخ خیلی زیادی داریم توی کشورمون، یعنی مثلا بقیه کشورها رو بخوایم نگاه بکنیم، مثلا آمریکا یا کانادا یا حالا اینایی که الان مثلا خیلی مردم به نظرشون خفنه، تاریخ خاصی ندارن، یعنی یا اصلا اگرم داشته باشن چیز خیلی جالبی شاید نباشه حقیقتا. میگن مردمان مهمان نوازی هستیم، بهشون خوش میگذره. خارجی میبینیم دوستشون داریم، بهشون محل میدیم. آره خوبه. کاخ گلستان و اینا که مثلا مربوط به 100 سال گذشته هم نمیشه، معاصر یه جوری حساب میشه، اونا هم میتونه خیلی جاذبه زیاد داشته باشه. پولمون ارزش نداره، راحت میتونه بیاد، این واقعا یکیشه. بعد دوم مثلا این که ایران 4 فصله، این هم یه چیز خفنشه. سوم مثلا این که این جای دیدنی زیاد داریم، مثلا جای باستانی، جای تاریخی هم خیلی زیاد داریم، مثل تخت جمشید و مثل قلعه بابک خرمدین و اینا خیلی زیاد داره. من از اینجور چیزا ارزش داره که یه خارجی بخواد بیاد تو ایرانو ببینه. 3 دلیلش یکیشو میتونم بگم تمدنمونه که یکی از قدیمی ترین تمدن‌های جهانه. یکی دیگه‌اش غذاهاشه. یکی دیگه‌اش هم به خاطر مردمشه. خیلی مهمون نواز دارن. حالا چیزی که من دیدم نسبت بقیه. تو چیزایی که من دیدم خب مردم خیلی با توریستا برخورد خوبی دارن، چون میدونن آقا به حال این توریستی که داره میاد دلار داره وارد کشور میکنه، سود داره برای مملکت. بنابراین علیرغم مشکلاتی که هست خوب باهاش برخورد میکنن که طرف وقتی برگشت خونش به بقیه هم بگه فلان کشور خوب بود، جالب بود، بریم حتما. مولانا، سعدی و تخت جمشید، آثار باستانی خیلی ایران زیاد داره. همین کاخمون، کاخ سعدآباد،
موزه پول. دیگه بجز این موزه و اینا چی؟ بعد همین طبیعتمون. آدمای اینجا خوبن، گرمن، مهربونن، مهمون نوازن و اینکه خب گرمی و مهربونی ایران رو فکر نکنم حالا اونام انقدر داشته باشن، ولی اینش بر من جالبه و اینا چیز دیگه نه. همین دیگه، بیا 2 هفته به چرخه بگرد و برگرد، بیشتر از 2 هفته هم نه. آره دندوناشو درست کنه، عمل زیبایی کنه، انجام بده، کارهای پوستیشو انجام بده، بوتاکس اینا اینجا خیلی ارزونه. آره اینجا خیلی انجام بده، خوبه. دندون پزشکی بره حتما 0 تا 100، بعد دیگه برگرد. دیگه کار دیگه اینجا دیگه میخواد به دردش نمیخوره بیشتر از این. جاذبه های گردشگری ایران، غذاهاشون، بناهای معماری. غذاها و شیرینی‌ها، دسرهای خیلی خوبی داره اینجا. بعد چی بگم، با یه مقدار دلار آوردن کلی حال میکنن برای خودشون دیگه. بناهای تاریخی اینجا خیلی عالیه دیگه. 3 تا دلیل. اولین دلیل تمدن و فرهنگ بسیار غنی کشورمونه. دومین دلیل جاذبه گردشگری توریستی که توی شهرهای مختلفمون داریم و سومین دلیل سوغاتی‌ها و غذاهای خیلی خوشمزه ایرانی که خیلی معروفه تو کشورهای دیگه.